ایمان چی باشد؟ که این شخص غلام در حیدر صفدر، نوکر امیرالمؤمنین علیه السلام، خاک در امیرالمؤمنین علیه السلام. بله. این روایت را ببینید دوستان عزیز. محمد بن عبدالله بن محمد بن عقیل از جابر بن عبدالله الانصاری روایت می‌کند: لقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول في علي خصال لو كانت واحدة منها في جميع الناس لاكتفوا بها فضلا. من جابر بن عبدالله الانصاری میگوید که من از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فضائلی درباره امیرالمؤمنین علیه السلام شنیدم، کلماتی درباره امیرالمؤمنین علیه السلام شنیدم که اگر یکی از اون کلمات را در بقیه تمام مردم گفته بود، همه اینها در فضیلت، بله، دیگر فضیلتی بیشتر نمیخواستن، در فضیلت اینها از اون حد اعلای فضائل تجاوز میکردن. اگر یکی از این کلمات در تمام مردم تقسیم بشه، اون کلمات چیست؟ جابر این چنین میگوید: قوله من کنت مولاه فعلی علیه السلام مولاه. هر کسی که من آقا و سرور و سالار او هستم، پس شاه مردان، شیر یزدان، قوت پروردگار، لا فتا الا علی، لا سیف الا ذوالفقار. آن کسی که جمال او جمال الله، کسی که عین الله، زبان اگر میکشاید لسان الله، اگر ضربت حیدری میزند مرحب خیدری را دو شق میفرماید، بله، ید الله تعالی، سیف الله تعالی. بله. من کنت مولا، هر کسی که من آقای او هستم. قصه مختصر: هر کسی که من آقای او هستم، امیرالمؤمنین روحی له الفدا سلام الله علیه آقای اوست. علی سلام الله علیه منی که هارون من موسی. برادر من، تاج سر من، امیرالمؤمنین علیه السلام از من هست، نسبت به من همان قربی را دارد که هارون از موسی داشت. هارون از موسی چه قربی را داشت دوستان عزیز بیننده؟ هارون شریک تمام معجزات حضرت موسی علیه السلام، هارون تمام شریک تورات حضرت موسی علیه السلام، هارون شریک تمام دین حضرت موسی علیه السلام. تمام مناقبی که موسی علیه السلام داشت، هارون علیه السلام اونها را، بله، وجوب طاعت، وجوب ایمان، بله، هر کسی که به هارون یک کسی دیگری را مقدم بدارد در شریعت موسی علیه السلام کافره، در شریعت ما مسلمان هم کافره. بگید که فلانی مثلا در امت موسی علیه السلام بر هارون علیه السلام افضلیت داشته، کافره. خب تمام این فضائل من قبلا چندین جلسه پیرامون حدیث شریف منزلت صحبت کردم، دیگر اینجا اصلا وقتش نیست. فرمود علی منی سلام الله علیک نفسی. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که امیرالمؤمنین علیه السلام پیش من مانند جان خودم، الله اکبر، مانند روح خودم. دوستان عزیز، بله، لقد کان لکم فی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اسوة حسنه. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. اگر میخواهید که رستگار بشوید، اگر خدا را قبول دارید، از من اتباع بکنید، خدا شما را دوست می‌دارد. و اغفر لكم ذنوبكم، و خدا گناهانتان را هم می‌بخشد. الله اکبر، الله اکبر. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چی می‌فرماید؟ امیرالمؤمنین علیه السلام جان من هستند، که نفسی، مانند خود من هستند، مانند جان من هستند. این چنین هستند. طاعته طاعتی، فرمان برداری از ایشان فرمان برداری از من، معصیت ایشان معصیت من. و قوله، جابر میگوید قول سوم، بله، حرب علی علیه السلام حرب الله و سلم علی علیه السلام سلم الله. هر کسی که با امیرالمؤمنین علیه السلام بجنگد، با خدا جنگیده، و هر کسی که با امیرالمؤمنین علیه السلام در برابرش تسلیم باشد، در برابر خدا تسلیم بوده. و قوله ولی علی ولی الله سلام الله علیه، و عدو علی سلام الله علیه عدو الله. کلام رسول الله صلی الله علیه و آله، ولی امیر المؤمنین علیه السلام، ولی خدا، و دشمن او دشمن خدا.
وقوله صلى الله عليه وآله وسلم علي أمير المؤمنين عليه السلام حجة الله وخليفته على عباده. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که امیر المؤمنین علیه السلام حجت خدا هستند و جانشین خداوند متعال. خداوند متعال بله ما نمیبینیم خدا را، میبینید شما خدا را؟ جماعت دج عمریه روز قیامت خدا را از بند پا میشناسند. ما که خدا را نمیبینیم. لا تدرکه الابصار و هو یدرک الابصار و هو اللطیف الخبیر. چشمها او را نمیبیند، هیچ وقت دیده نمیشود. او با ما صحبت هم نمیکند خداوند متعال. وحی ما پیغمبر بودیم. پس